سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. داستان امروز ما داستان مسافره یه خانم پولدار مذهبی بود که یه روز به هم پیشنهاد کاری داد و بعدش اتفاقی افتاد. اسمم سجاده و 27 سالمه. ماجرای زندگی من از یه آگاهی استخدام شروع شد. بعد از گرفتن لیسانس عمران در به دنبال کار میگشتم. اما هر جایی برای استخدام میرفتم ازم میپرسیدن که چقدر سابقه کار داری. از اون جایی که من تازه لیسانسمو گرفته بودم هیچ سابقه کاری هم نداشتم. برای همین هیچ رزومه کاری هم نداشتم. هر جا میرفتم منو رد میکردن. واقعا خسته شده بودم. به خاطر اینکه 27 سالم شده بود و دیگه دلم نمیخواست از پدرم پول بگیرم. دلم میخواست خودم یه کاری داشته باشم و به یه درآمدی برسم. اون موقع من یه ماشین 207 داشتم که اونم پدرم برام خریده بود. دیگه داشتم انگیزمو از دست میدادم. تا اینکه یه روز که بازم داشتم تو آگهی ها دنبال کار میگشتم، یه آگهی دیدم که به دنبال یه مهندس میگشتن. منم با هزار آمال و آرزو و اینجا رفتم و خودمو معرفی کردم. وقتی که رفتم داخل چند تا سوال ازم پرسیدن که اونام وقتی که فهمیدن هیچ سابقه کاری ندارم و هیچ تجربه ندارم منو استخدام نکردن و رد شدم. اون روز از اون شرکت بیرون اومدم و با ناراحتی دم در شرکت نشسته بودم. یه خانم جلو اومد و وقتی که دید خیلی ناراحتم ازم پرسید چی شده؟ اتفاقی افتاده؟ گفتم راستش بیکارم و مدت هاست به دنبال کار میگردم. امروزم که آگهی این شرکت رو دیدم امیدوار شدم. با هزار آمال و آرزو به اینجا اومدم. ولی خب چون تازه درسم تموم شده و هیچ تجربه کاری ندارم بعد از مصاحبه منو رد کردن. اون خانم که خیلی دلش به حال من سوخته بود گفت راستش من تو این شرکت کار میکنم. من میتونم برای تو یه کاری پیدا کنم. ولی خب تو میخوای حتما کارت مهندسی باشه؟ من که واقعا از همه جا رونده و مونده شده بودم گفتم نه خانم، من فقط دلم میخواد یه کاری داشته باشم که درآمد و حقوقی داشته باشم تا سر ماه که نخوام محتاج خانوادم باشم. به خاطر همین هر کاری باشه قبول میکنم. اون خانم بعد از شنیدن حرفام گفت من یه کاری برات سراغ دارم. اگر قبول کنی قطعا حقوق خوبی میگیری. شاید این کار مهندسی نباشه و در حد و اندازه تحصیلاتت نباشه، ولی خب قطعا حقوقش خیلی کمکت میکنه. بهش گفتم ببخشید خانم، میشه بگین که چه کاریه؟ گفت من به یه راننده شخصی احتیاج دارم که بتونم بهش اطمینان کنم تا یه سری از کارا و خریدای بانکیمو بهش بسپارم. اگر قبول کنی بهت قول میدم که حقوق خیلی خوبی بهت میدم. راستش یکم بهم برخورد. هیچ وقت از این که بخوام با این همه زحمت که برای خوندن درس کشیده بودم و این همه تلاش کرده بودم بخوام راننده شخصی بشم، اونم راننده شخصی یه خانم، حس خوبی نداشتم. بیشتر خودم رو یه مهندس تصور میکردم. ولی خب دیگه به من هیچ کاری نداده بودن و من هیچ چاره‌ای نداشتم. از طرفی هم از سرزنش‌های خانواده‌ام که دائم به هم سرکوب می‌زدن خسته شده بودم. برای همین پیشنهادش رو قبول کردم. اونم با خوشحالی گفت از همین حالا میتونی کارتو شروع کنی. بعدم شماره کارتمو گرفت و گفت اولین حقوقت رو همین الان برات واریز میکنم. بیشتر دلگرم بشی. واقعا از این کارش خیلی خوشحال شده بودم. وقتی که شماره کارتمو بهش دادم و حقوقمو ریخت تعجب کردم. چون مقدار مبلغی که ریخته بود چندین برابر حقوق یه آژانس بود. یه مقدار ریخته بود که حتی اگر یه کار مهندسی هم پیدا می کردم نمیتونستم چنین مبلغی رو به عنوان درآمد داشته باشم. با خوشحالی از همون روز کارم رو شروع کردم. اون خانم یه خانم زیبا و خوش‌شکلی بود که حدود 10-12 سالی از من بزرگتر بود. سوئیچ ماشینش رو بهم داد و گفت برو ماشین توی پارکینگ بیار تا بریم. با هم چند تا کار بانکی دارم. باید اونا رو انجام بدیم. منم با خوشحالی سوئیچ رو گرفتم و رفتم داخل پارکینگ و ماشین رو پیدا کردم. ماشین پرادو بود.
سوار شدم و ماشین رو روشن کردم و به سمتش اومدم. من هنوز چیز زیادی در موردش نمیدونستم. نمیدونستم که چی کار میکنه و نمیدونستم که حتی متأهله یا مجرد. وقتی که از پارکینگ بیرون اومدم به سمت در شرکت رفتم. بعدم اونجا منتظرش موندم تا بیاد و سوار بشه و حرکت کنیم. خیلی حساس شده بودم که بیشتر در موردش بدونم. یکم که زیر چشی نگاش کردم دیدم حلقه‌ای تو دستش نیست. ولی چون خیلی خانم سنگین و سختگیری بود، چند باری که خواستم سر صحبت رو باهاش باز کنم دیدم اصلا دلش نمیخواد با هم صحبت کنه. هر دفعه که هر حرفی میزدم با چادر مشکی که سرش بود جلوی صورتش رو میپوشوند و هیچ حرفی نمیزد. منم راستش ترسیدم که کارمو از دست بدم. به خاطر همین ترجیح دادم که دیگه حرفی نزنم، فقط کارمو انجام بدم. یکم که حرکت کردم گفت برو بانک که کار بانکی دارم. بعدم با هم به سمت بانک رفتیم. چند تا کار بانکی داشت که انجام داد. بعدم آدرس خونش رو داد و به سمت خونشون حرکت کردم. توی راه اسم و فامیلمو پرسید. منم خودمو کامل بهش معرفی کردم. اونم اسمشو گفت. بعدم گفت من تو همون شرکت کار میکنم. اون شرکت برای همسر قبلی من بوده و چون من اونجا سهامدار بودم بعد از جداییمون همونجا موندم و با هم همکار هستیم. بعد از اینکه از مشخصات و کار همدیگه با خبر شدیم دیگه نزدیک خونهشون رسیده بودیم. یه آپارتمان لوکس و بزرگ. ماشین رو بردم توی پارکینگ آپارتمان رو پارک کردم. بعدم سوئیچ رو بهش دادم. اونم تشکر کرد و بعدم خداحافظی کردم و به سمت خونمون به راه افتادم. وقتی رسیدم خونه چند ساعتی گذشته بود که بهم پیام داد و گفت فردا ساعت 7 صبح بیا در خونه. من چند تا کار بانکی دارم و باید برم. منم در جوابش فقط گفتم چشم. اون شب گذشت و فردا صبح زود از خونه بیرون اومدم و رفتم دنبالش. این بار وقتی رسیدم دیدم پوششش کلا با روز قبل فرق داره. چون روز قبل با چادر مشکی بود و امروز چادر سرش نبود. یه آرایش نسبتاً غلیظی هم روی صورتش بود. رفتم جلو. سلام کردم. بعدم سوئیچ رو گرفتم و رفتم توی پارکینگ آپارتمان و ماشین رو بیرون آوردم. از پارکینگ بیرون اومدم و جلوی پاش ترمز کردم. اونم در جلوی ماشین رو باز کرد و سوار شد. بعدم نگام کرد و با لبخند گفت چیه سجاد؟ انگاری تعجب کردی. فکر کردی من باید همیشه چادر سرم کنم؟ گفتم راستش آره، تعجب کردم. چون هنوز شناخت چندانی ازتون ندارم. دیروزم شما رو با چادر دیدم، فکر کردم همیشه همینطوری هستین. ولی با همون لبخندی که گوشه لبش بود گفت نه پسر، من گاهی برای رفتن بعضی جاها مجبورم که چادر سرم کنم و گاهی هم بدون چادر. ولی در کل خیلی چادر سر نمی کنم. دیگه چیزی نگفتم. منم ماشین رو استارت زدم و حرکت کردم. اون روز چند جایی کار داشت و من بردمش. همونجا پیادهش میکردم و خودم تو ماشین منتظرش میموندم. چند ساعتی که کاراشو انجام داد و دیگه خسته شده بود گفت سجاد بهتره بریم یه کافه تا یه چیزی بخوریم که خستگیمون در بیاد. بعدم به سمت کافه به راه افتادم. امروز روز دومی بود که با هم آشنا شده بودیم. ولی خب برعکس نگاه اول که خیلی ازش ترسیده بودم که به نظرم میومد یه زن خشک و حساسی باشه، دیگه با هم صمیمی شده بودیم و با هم شوخی میکردیم و میخندیدیم. خیلی بهم خوش گذشت. کم کم داشت ازش خوشم میومد. دیگه از اون زن خشک و سرسنگین خبری نبود. برعکس زن پایه و خیلی شوخی بود. روزها همینطور پشت سر هم میگذشت و هر روز صبح تا عصر من تحت فرمانش بودم. 1 ماهی از آشناییمون میگذشت. ما 2 تا آدم بودیم که فقط از نظر طبقاتی با هم فرق داشتیم. ولی خب با برخوردش با من حسی پیدا کرده بودم که فکر میکردم دلش میخواد با من ارتباط نزدیکتری داشته باشه. ولی چون هم 12 سالی ازم بزرگتر بود، همین که کلا من 4 سالی بود که یه دوست دختر داشتم و خیلی دوستش داشتم و هدفمون ازدواج بود، بهش خیلی روی خوش نشون نمیدادم. ولی خب از طرفیم نمیدونستم کلا رابطمو باهاش قطع کنم، چون واقعا من به اون درآمد نیاز داشتم.
چند وقتی که همینطور گذشت یه روز اتفاق بدی برام افتاد. اون روز مثل همیشه رفتم دنبالش تا ببرمش کاراشو انجام بده. وقتی که سوار ماشین شد گفت سجاد امروز خیلی کار ندارم، فقط میخوام چند جا برم تا برای خونه خرید کنم. ماشین رو روشن کردم و حرکت کردم. وقتی که به فروشگاه رسیدیم گفت تو هم بیا پایین، چون خرید زیاد دارم باید کمکم کنی و خریدا رو برام بیاری تو ماشین. منم قبول کردم و رفتم. یه 2 ساعتی داخل اون فروشگاه قدم زد و خرید کرد. وقتی که خریداش کامل شد اومد و خریداشو حساب کرد و بعدم به سمت ماشین به راه افتادیم. به ماشین که رسیدم خریداشو گذاشتم صندوق عقب ماشین. بعدم هر دو سوار شدیم و به سمت خونه برگشتیم. وقتی که به خونه رسیدم ازم خواهش کرد که وسایل رو ببرم بالا. منم چون واقعا وظیفه خودم میدونستم قبول کردم و همه وسایل رو برداشتم و به طبقه بالای اون آپارتمان بردم. در رو باز کرد و همه خریدا رو بردم داخل آشپزخونه. بعدم ازش خداحافظی کردم و گفتم من دیگه کارم تموم شده و رفع زحمت میکنم. خندید و گفت چیه حالا؟ چقدر عجله داری؟ بشین یه لیوان شربت برات بیارم تا خنک بشی. راستش خجالت میکشیدم، ولی خب چون هم تشنه شده بودم و هم فکر میکردم اگر قبول نکنم بیادبیه و ناراحت میشه، قبول کردم و روی مبل نشستم. اونم رفت و 2 تا لیوان شربت آورد. گفت سجاد فعلا همینجا بشین، من برم لباسامو عوض کنم و یه لباس راحت تر بپوشم. بعدم رفت تا لباساشو عوض کنه. وقتی که لباساشو عوض کرد و اومد روبروم نشست. پاشو انداخت روی پاش. لیوان شربتشو برداشت و یکم از اون خورد. گفت ببین من ناهار سفارش دادم و الان میرسه. اگه قبول کنی خیلی خوشحال میشم که ناهار رو در کنار هم بخوریم. چون من واقعا سال هاست که ناهار و شامم رو تنها میخورم، حس خوبی ندارم. هیچ حرفی نداشتم که بزنم. خیلی دلم میخواست یه اتفاقی بیفته که بتونم از اون خونه فرار کنم. ولی خب نشد. یکم که نشستیم غذاشو آوردن. صدام کرد و گفت سجاد برو غذا رو تحویل بگیر. بعدم بیا تو آشپزخونه تا سر میز بشینیم و غذا رو بکشیم. من رفتم و غذا رو تحویل گرفتم و به آشپزخونه رفتم. اولش خیلی مواظب چشمام بودم که خیلی به طرفش نگاه نکنم. ولی خب واقعا خیلی سخت بود. 2 تا دختر و پسر غریبه که تازه به هم رسیده بودن و اون لباس راحت بدن نمایی که پوشیده بود واقعا منو به سمت خودش میکشون. اونم از عمد هر کاری میکرد که چشم و دل منو بلرزونه. مثلا به عمد چیزی روی زمین مینداخت و بعدم که خم میشد برداره، طوری روبروی من خم میشد که من همه اندامش رو ببینم. واقعا تحریک شده بودم و هیچ اختیاری از خودم نداشتم. نمیدونم بگم حس خوبی بود یا حس بدی، ولی خب حسابی منو تحت تاثیر خودش قرار داده بود. یکم که گذشت یه نگاه تو چشام کرد و گفت چیه؟ نکنه دلت میخواد؟ منم که واقعا دلم میخواست یه لبخندی زدم و چیزی نگفتم. با لبخندی که روی لباش بود خودشو به هم نزدیک کرد. دستشو گذاشت روی جای حساس بدنم. واقعا گل گرفته بودم. نمیدونستم باید چیکار کنم. با تعجب بهش گفتم چیکار میکنی؟ گفت چیه ناراحتی؟ بازم حرفی نزدم. فقط شیطونو لعنت میکردم و سریع از جام بلند شدم. از خونه زدم بیرون. بعد از اینکه از خونه بیرون اومدم هرچی زنگ زد دیگه جوابشو ندادم. فقط یه پیام دادم که دیگه نمیخوام بیام پیشت کار کنم. من هیچ وقت شرف و غیرتم رو به پول و مال دنیا نمیفروشم. من دلم نمیخواست به دوست دخترم که سالها بود در کنار من مونده بود و خیلی خاطرات تلخ و شیرین و در کنار هم ساخته بودیم خیانت کنم. از اون روز 3 ماهی میگذشت. یکم خودم رو پیدا کرده بودم. تصمیم گرفتم که ازدواج کنم. بعد از اون مراسمات ما انجام شد و ما با هم ازدواج کردیم. بعد از چند ماه که از ازدواجمون میگذشت تونستم به طریق یکی از آشنایانمون یه کاری به رشته و تحصیلات خودم پیدا کنم و مهندسی کنم. الان که 2 سالی از اون روز و اون ماجرا میگذره
هر روز خدا رو شکر میکنم که اگر اون روز پا روی دلم نمیذاشتم و اون کار رو انجام میدادم، قطعاً اون رابطه ادامه پیدا میکرد و الان هم من تو همون شغل رانندگی بودم. هنوز نتونسته بودم ازدواج کنم، ولی به خواست خدا و همت خودم هم شغل بهتری پیدا کردم و هم دل دختری رو که 4 سال به خاطرم چشم به راه نشسته بود و به دست آوردم. الان ما خوشبخت هستیم و به تازگی متوجه شدم که خانومم بارداره و 3 ماه دیگه دختر قشنگمون به دنیا میاد. دوستان عزیز، اگر شما به جای من بودین و اون روز توی اون آپارتمان تحت تاثیر اون عمل انجام شده قرار می گرفتید، میتونستید کاری کنید که از اونجا نجات پیدا کنید، یا خودتون رو دست سرنوشت میسپاردین و با اون دختر همراهی میکردین؟ دوستان عزیزم، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما، لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.